خب دوستای عزیزم، وسط انرژی خانی یک دفعه یک بارونی گرفت و من مجبور شدم که قطع کنم. یه ذره هنوز داره بارون میاد ولی مهم نیست، ادامه میدم. به به، صدای پرنده‌ام بشنوین و لذت ببرین دوستای عزیزم. خب سر این کارت بودیم ما، کارت 8 سکه. دوستای عزیزم، توی این 2 هفته آینده‌ای که در پیش رو داریم، برای یک مسئله خوب شما میان که کار زیادی انجام بدین. ببینید من یه دفعه دیگه اینو نشون میدم، این کارت رو ببینید. کوشش و تلاش رو توی این کارت میشه به وضوح دید. شما برای یک مسئله خوب تلاش خواهید کرد. این مسئله میتونه هم مالی باشه دوستای عزیزم و هم احساسی. ببینید انرژی خانی‌هایی که من انجام میدم خب انرژی خانی‌های کلی هستش و میتونه که مثلا اینکه میگم تلاش و کوشش برای یک مورد خوبی انجام میشه، چون کلیه برای بعضیاتون از نظر اقتصادی هست و برای بعضیاتون از نظر احساسی. اون چیزی رو که برای شما درسته و شما توی ذهنتون میدونید که میتونه این باشه، اونو بگیرین و بقیهش رو رها کنید. خب اینم یه توضیح کوچولو. ببینین من بیشتر این تلاش و کوشش رو میتونم بگم که برای یک مورد احساسی انجام میشه دوستای عزیزم، که میتونه حتی به این ختم بشه که شما یک دیدار خیلی زیبا و پر احساس میتونید با کسی داشته باشین که واقعا به اون شخص احساس نزدیکی و عشق زیادی میکنید. احساس میکنید که اون آدم شماست. حالا اگه بخوام به صورت خیلی ساده اینو بیانش بکنم، ببینید این کارت رو ببینید. 2 جام دسته تاروت آف دریدز، یک کمی هم بامزه است. 2 جام یعنی دیدار با معشوق، یعنی دیدار با سولمیت. حالا البته کلمه همزاد یا سولمیت یک خیلی چیز بزرگیه، یعنی به این راحتی ها نمیشه از این کلمه به نظر من استفاده کرد. اینا هم که هی میفتن، باد میزنه بهشون میفته. خب اینطوری میکنیم، خیال خودمون راحت. سولمیت یا همزاد دوستای عزیزم یک کلمه‌ای که استفاده کردن ازش به نظر من مشکله، به این راحتی ها نیست، خصوصا توی انرژی خانی های کلی. ولی خب در هر صورت یک دیدار خیلی زیبا افتاده، ببینید، که شما رو خیلی خوشحال خواهد کرد. این دیدار میتونه حتی یک کنترکت یا قرارداد کاری هم، حالا برای اون دسته از دوستان عزیزی که نیت کاری و مالی دارین، میتونیم حتی اونطوری هم تفسیرش کنیم. خب کارت بعدی Queen of Wands، ملکه چوب دست، که بسیار پر اباحت و زیبا هم توی این دک به تصویر کشیدنش. دوستای عزیزم، من توی موارد کاری برای شما یک رقیب کمی سرسخت میبینم. یک کمی این رقیب سرسخته، تو موارد کاری بیشتر میتونم بگم. خب خصوصا اگه یک خانوم باشه سر کارتون که مثلا بین 25 تا 50 سال مثلا سن داشته باشه. من زیاد روی سن خیلی بچه‌ها تاکید نمی‌کنم، چون که
از نظر من سن بیشتر یه مسئله روحی هست. خب حالا این قسمتش رو فعلا رها کنیم. یک خانومی بر صورت، این خانم سرحالیه، خانم جذابیه. این میتونه سرکار یک رقیب باشه برای شما از نظر کاری که میتونه یک کمی شما رو خسته کنه، یک کمی اون اخلاقش و رفتارش و طرز حالا اپروچ کردنش به شما یا طرز کار کردنش یه مقداری میتونه رو اعصاب شما دوست عزیزم توی این 2 هفته آینده راه بره. چیز خیلی مهمی نیستش، ولی خب شما خودتون باید مواظب خودتون باشین دوست عزیزم. ببینین یه خورده خستگی، یه ذره نیاز به استراحت. مواظب باشین با کسی دعواتون نشه سر کار، خصوصاً مواظب باشین. یه خورده به خودتون استراحت بدین بچه ها. کلا نیاز به استراحت کردن رو من توی این کارت ها دارم میبینم. زیادی به خودتون خیلی فشار نیارین و زیاده خواهی رو همونطور که اول انرژی خوانی هم گفتم سعی کنید که بذارید کنار، چون وگرنه میتونه خستتون کنه، میتونه باعث از دست دادن پول و یا از دست دادن روابط خوبتون بشه اگه زیاده خواهی داشته باشین. خب این دسته رو من جمع میکنم. شما همچنان دوست عزیزم تمرکز داشته باشید روی 2 هفته آینده. این دسته Tarot of Dreams رو من به هم میزنم انرژی هاشو و میریم سراغ اون یکی دستمون Tarot of Elves. یه چند تا کارت هم بچه با این دسته بکشیم ببینیم این دسته بهمون در مورد 2 هفته آینده چی میخواد بگه، چون به هر حال دسته های مختلف میتونن که پیغام های مختلفی برای ما داشته باشن. از فرشتگان الهی میخوام که توی این انرژی خوانی همچنان همراه ما باشن و جوابهای درست رو به ما بدن. ببینیم که این دک پر رمز و راز چی میگه به ما. خب کارتا رو برگردونیم. دوست عزیزم این 2 هفته آینده خیلی مواظب باشین که دعواتون نشه با کسی. بچه‌های عزیز خیلی مواظب باشین. من احساس میکنم که بله یه سری کارتای تکراری داره میاد که ببینین بچه ها، من کارتا رو یکی یکی نشونتون میدم. 5 شمشیر از دسته Tarot of Elves. دوست عزیزم و 5 چوب دست. البته میخوام بهتون بگم که خیلی بچه از عکس ها نترسین. عکس ها ممکنه که تصاویر ممکنه که گاهی اوقات خیلی خشن باشه ولی بیشتر حالت یک وارنینگ داره. ببینید دوستای من، همونطور که توی برای دسته اولم بهتون گفتم مواظب باشین. من یکم جدل، یکم دعوا توی
آب و هوای اطراف شما میبینم توی 2 هفته آینده. خب ممکنه که توی یک مسئله با بی‌عدالتی با شما برخورد بشه و این بی‌عدالتی موجب عصبانیت و خشم شما بشه و موجب دعوا بشه بچه‌ها. خب اما خبر خوب اینجاست. ببینید من خبر خوبم بهتون نشون بدم، فقط خبرهای ترسناک نشون ندم. ببینید 6 چوب دست برای شما پیروزی افتاده. یعنی حتی اگه دعوا هم بکنین، که البته دعوا کردن هیچ وقت کار خوبی نیست و به نظر من مشکلات رو میشه با صحبت هم خیلی بهتر حل کرد، در هر صورت دوست عزیزم برای شما پیروزی افتاده. پیروزی از آن شماست. حتی اگه مشکلی به وجود بیاد، جدلی هم به وجود بیاد، پیروزی از آن شماست. به نحوی که شما یک حالت جشن هم حتی ممکنه بگیرین، از بس خوشحال میشین توی این مسئله. ولی بچه ها من میخوام که یک هشدارم این وسط بهتون بدم، از بی‌عدالتی پرهیز کنید. یعنی حتی اگه توی جدل و دعوا و درگیری و نظام با کسی قرار میگیرین، سعی کنید که عدالت رو برقرار کنید و حق خودتون رو بگیرین و بیشتر از اون نخواین. ببینید بازم دارم اینو تکرار میکنم، چون اگه این کار رو بکنید شما ممکنه پیروز بشین توی جنگ و دعوا و جدل، ولی از طرفی ممکنه یه سری چیزایی رو هم مثل روابط خوب از دست بدین بچه ها. پس زیاده خواهی نکنید و اگر که مشکلی دارین، اگر که مسئله‌ای دارین، سعی کنید که عدالت رو به هر صورت رعایت بکنید. خب ممکنه همطور که اینجا بهتون نشون دادم با کارت 5 سکه که یک چیزی رو از دست بدین، اما از اون طرف اگر عدالت رو رعایت کنین دوست عزیزم، چه کارت عجیبی واقعا براتون افتاده. یک چیز خیلی خوب رو هم میتونید که برنده بشید، برنده یک چیز خوب. حالا این میتونه از نظر مالی باشه، میتونه از نظر روابطی باشه، میدونید. و این کارت آخر هم نشونتون بدم، کارت کشیش که الان معنیشم رو بهتون میگم. ببینین دوستای من میتونم که تمام این کارت ها رو برای شما اینطوری تفسیر کنم. تو 2 هفته آینده شما توی احتمال خیلی زیاد هست که توی کنفلیکت، توی جدلی قرار بگیرید. خب خصوصا در مورد مسائل کاری و مالی، ولی شما برنده میشید. هم خوشحال میشین، هم این که ممکنه به خاطر حالا صحبت‌های درشتی که ممکنه رد و بدل بشه و شما هم انجام بدین، یه چیزایی رو هم ممکنه این وسط از دست بدین. شاید یه دوستیایی رو از دست بدین، شاید یه همکاریای خوبی رو از دست بدین. مواظب باشید. ولی از طرف دیگه برد نهایی با شماست دوست عزیزم، و من بیشتر این برد و حالت مالی میبینم و میاد که از نظر اجتماعی هم شما مورد قبول بقیه واقع میشین. یعنی اگر که یه مدتی بوده که شما یه شک و شبهه وجود داشته در مورد کارتون مثلا، یا در مورد یه رابطه عاطفی، اگه شک و شبهه وجود داشته، این شک و شبهه برطرف میشه و شما رو سفید از آب در میایین. میتونم از این اصطلاح استفاده کنم. اما مواظب باشین دوستای عزیزم، خیلی تکرار کردم بازم میگم، زیاده خواهی، حرص، آز، طمع، اینو بذارین کنار. تو هر موردی میخواد باشه، مالی،
یا عشقی یا عاطفی، فرقی نمیکنه، کاری، هرچی. اگه این رو انجام بدین موفقیت بسیار بزرگی از آن شما خواهد بود. 2 هفته عجیبی هست، خیلی انرژیای میتونم بگم که پرقدرتی توش خواهد بود. 2 هفته آرومی نخواهد بود، ولی از طرفی توش سورپرایزهای خوبی هم داره، همونطور که براتون گفتم. خب دوستای عزیزم، اگر که علاقه‌مند به انرژی خوانی‌های شخصی هستین میتونید که توی اینستاگرام به harmonia_way میتونید که DM بزنید، پیغام شخصی بزنید و اونجا تنظیم میکنیم که انرژی خوانی شخصی هم با هم داشته باشیم. روز و شب خوبی رو براتون آرزو میکنم و دوباره با هم خواهیم بود.